سلام. خب من میخوام هدیه تولد امسالم که دوربین DJI آزما پاکت 3 هست رو آنباکس کنم که جدیداً عرضه شده. تو این مدت کوتاه کلی سر و صدا به پا کرده. این دوربین تو 2 تا نسخه ساده و کریتور کامبو عرضه میشه که اینی که میبینید دومیه. نسخه‌ای که برای تولید کننده های محتوا ساخته شده، یه سری ابزار بیشتری از نسخه ساده داره، اما اصل دوربین تو هر 2 تا نسخه با هم فرقی ندارن. خب توی جعبه 2 تا قسمت رو می‌بینیم. اولی توش کاغذ اطلاعات و بروشوره. کنارش قاب نگهدارنده ساده هست. باقی وسایل همگی داخل یک کیف قرار گرفته. جنس و حس کیف واقعا خوبه و کیفیتش بالاست. اینم از اصلی ترین قسمت، یعنی خود دوربین که همونطور که میبینید خیلی هم کوچیکه. این قطعه در واقع پاور بانک مخصوص دوربینه که شارژ رو 2 برابر میکنه. این قطعه هم امکان اتصال دوربین رو به سه‌پایه به شما میده. وسیله بعدی و کاربردی میکروفون DJI که بدنه شفافی هم داره. اینم یه سه‌پایه کوچیک برای قرار دادن دوربین روی سطوح مختلف. به این پشمالو میگن ویند اسکرین که کارش جلوگیری از صدای باده. اینم بند اتصال دور مچ دسته. این آهنرباییه که پشت میکروفون میچسبه. این کوچولو هم یه تبدیل لنز واید به حساب میاد. خب بریم سراغ این قطعات. آهنربای پشت میکروفون واقعا محکمه. امکان اتصال میکروفون رو زیر لباستون به شما میده. این پشمالو که از صدای باد جلوگیری میکنه به بالای میکروفون وصل میشه. البته خود میکروفون هم نویز کنسلینگ داره. جالب بدونید که شما میتونید از این میکروفون با 8 گیگ فضا به تنهایی هم استفاده کنید، یا اگه میکروفونای دیگه DJI رو دارید بهش لینک کنید. این دوتا ظاهرا شبیه همن، اما یکیش پاور بانکه، یکی هم تبدیل اتصال به سه‌پایه است. اینجوری متصل میشن و با یه دکمه میتونید جداشون کنید. اینم اون کوچیک‌تر است که گفتم فقط برای اتصاله. این لنز وایدم آهنرباییه، استفاده ازش خیلی آسونه. البته خود شرکت DJI و یه عالمه شرکت‌های دیگه انواع لنز رو برای این دوربین تولید کردن.
چون اولین بار روشن میکنم اول زبان دوربین رو انتخاب میکنم. بعد باید برنامه‌ش رو نصب کنم. QR کد روی دوربین رو با گوشیم اسکن میکنم. برنامه‌ش رو دانلود میکنم. فعالش میکنم تا شروع به کار کنه. خب روشن شد و آماده است برای فیلم برداری. این کیسی که دیدید برای استفاده روزمره است وقتی که نمیخوای همه چی رو با خودتون بیرون ببرید. داخلش جای 2 تا لنز داره. بالاش میکروفون قرار میگیره و وصل میشه. دوربین اینجوری داخلش قرار میگیره. پایین کیس هم بازه برای اینکه اگه چیزی بهش وصل کرده باشید. این سوراخ هم برای اتصال بنده. خب بریم همه وسایل رو بذاریم داخل کیفش. کیف 3 تا بخش اصلی داره. این قسمت جای دوربینه. اینجا جای تبدیله. این قسمت پاور بانک و سپایه. اینم جای میکروفون. این 2 تا کوچوله ها رو هم میذاریم داخل این 2 تا جیب. اون ته هم کابل و پشمالو رو میذاریم. خیلی جمع و جور و راحت و سبکه. تو بستش هم یه دفترچه داشت که توش 5 تا استیکر جذاب بود. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه.